جاوید بی مخالفت قدمی به جلو برداشت و تعارف کرد تا همراهش برم. با قدم‌هایی سست دنبالش راه افتادم. از شدت اضطراب کل تنم عرق کرده بود. باد سردی که به صورتم خورد کمی حالم رو بهتر کرد. با فاصله ازش روی صندلی نشستم و خیره شدم به دستای خدمه‌ای که داشت روی میز وسایل پذیرایی رو میچید. خدمه که از میز فاصله گرفت، جاوید کمی خودش رو جلو کشید. یه خرمالوی رسیده برداشت و گفت: من بین میوه ها عاشق خرمالوام. بی اختیار گفتم: برعکس من که از خرمالو بیزارم. با لودکی خندید و گفت: خوبه دیگه، همین یعنی تفاهم. اینجوری هرچی خرمالو میخرم و خودم میخورم. به تندی گفتم: چی شد؟ انگار یه دفعه نظرتون عوض شد. تو دیدار قبلی حرفتون چیز دیگه ای بود. همونطور که خون سر داشت میوش رو میخورد، پا روی پا انداخت. آدم ممکنه نظرشون تو گذر زمان تغییر کنه. ابروی بالا انداختم. اون وقت شما همیشه توی بازه زمانی کوتاه اینقدر نظرتون عوض میشه؟ شروع کرد به خندیدن. تک تک رفتارهاش آزارم میداد. دستی به صورتش کشید و گفت: فکر کنم بهتره با شما رک صحبت کنم. منتظر نگاش کردم که گفت: نمیدونم در جریان هستید یا نه. اوضاع مملکت به هم ریخته. این بار انگار همه چیز جدیه. من مدت زیادی به پدرم اصرار دارم که به هم کمک کنه تا واسه همیشه از ایران برم. دوست دارم برم آمریکا و یک کسب و کار واسه خودم را بندازم. رفتن اشکاری نداره. اما سرمایه‌ای برای شروع کار ندارم. حالا با وجود این شلوغی و به هم ریختگی‌ها دیگه نمیتونم صبر کنم. میخوام زودتر برم. این وسط پدرم برام شرط گذاشته که تا ازدواج نکنم به هم سرمایه شروع کار رو نمیده. دستامو مشت کردم و با حرص گفتم: و شما گفتی کی بهتر از من؟ اون وقت چی باعث شده فکر کنید من بهتون جواب مثبت میدم؟ دوست دارم اینو بدونم. تکیه داد به صندلیش و سرخوش گفت: خب این ماجرا دو سر برده. هم واسه من هم واسه شما. ما ازدواج میکنیم. از ایران میریم. من کسب و کارم رو راه میندازم و شما هم بعدش میتونی طلاق بگیری و بری دنبال زندگیت. دختر زرنگ و باهوشی هستی. شک ندارم اونجا هم میتونی گلیم خودت رو از آب بکشی. خودم هم از لحاظ مالی حمایتت میکنم. در واقع به این ماجرا به عنوان یه ازدواج نگاه نکن. خیال کن یه معامله است. تعهد ما فقط تو چارچوب همین معامله است. اول خواستم جواب تندی بهش بدم، اما بعد دیدم حرفش زیادم بد نیست. منم بعد از شهباز قصد ازدواج نداشتم. یعنی نمیتونستم وقتی قلب و احساسم متعلق به مرد دیگه ای بود با یکی دیگه ازدواج کنم. اما رفتن از ایران، این تصمیم هیچ وقت تو برنامه من نبود. واسه همین به سردی گفتم: من هیچ علاقه‌ای به رفتن از ایران ندارم. کشورمو دوست دارم. کارمو. خانواده‌ام اینجان و ابداً نمیخوام تنهاشون بذارم. بی‌حوصله گفت: میتونی بعد از طلاق برگردی. شاید تو اون فاصله نظرت عوض شد و خواستی بمونی. به هر حال من واسه شرط پدرم میتونم یکی دیگر رو پیدا کنم. تو این شهر کلی دختر هستن که آرزوی رفتن به آمریکا رو دارن. نیشخندی زدم و به حالت طعنه‌آمیزی گفتم: اون وقت چی باعث شده این لطف شامل حال من بشه جناب؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت: شاید چون فکر کردم تو تنها دختری هستی که چش داشتی به مال و اموال پدرم و خود من نداری. در واقع تو تنها دختری هستی که دست رد به سینه من زدی. اینجوری جدایی واسمون راحت‌تره. دوباره دستامو مشت کردم و تو دلم فرشی نثار شهباز کردم که منو تو همچین حال و روزی انداخته بود. اگر اون پا پیش گذاشته بود، مجبور نبودم با این مرتی که اینجا بشینم و این خزعبلاتو بشنوم. سعی کردم به خودم مسلط باشم و از جا بلند شدم و گفتم: باید فکر کنم. همه ی جوانب رو بسنجم. 3 روز دیگه بهتون خبر میدم. سری تکون داد و گفت: دوشنبه برای شام دعوتت کنم به یه رستوران خوب، قبول میکنی؟ میتونی جواب تو همونجا به هم بدی. البته قول میدم این بار جلوی زبونم رو بگیرم و دیگه دلخورت نکنم. با تردید نگاش کردم. آدم بدی به نظر نمی اومد. فقط با من هم خونی نداشت. دعوتش رو قبول کردم و بعد هر دو وارد سالن شدیم. جاوید اعلام کرد که هر دو نیاز داریم تا دوشنبه فکر کنیم و بعد از قرار شامی که دوشنبه گذاشتیم جوابمون رو اعلام میکنیم. این وسط بابا نادر و آقای رضوانی از همه خوشحال‌تر بودن، چون فکر میکردن در نهایت جواب من مثبته. بعد از صرف شام آقای رضوانی و بابا مشغول صحبت در مورد اوضاع مملکت شدن. انگار همه چیز جدی‌تر از چیزی بود که ما فکر میکردیم. آقای رضوانی که به دربار رفت و آمد داشت میگفت احتمالاً تو همین چند هفته اخیر شاه برای مدتی کشور رو ترک کنه.
و بابا نادر با خوشخیالی میگفت: مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجای داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال لذت میبرید اما هنوز کانال جادوی داستان با سحر رو سابسکرایب نکردید، کمی صبر میکنین تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. این رفتن فقط برای آروم کردن جوه و خیلی زود شاه با قدرت بیشتری برمیگرده. ساعت از 12 شب گذشته بود که مهمونا بعد از خداحافظی مفصلی رفتن و منم خستگی رو بهونه کردم و راهی اتاقم شدم. تا روز دوشنبه کل فکرم درگیر تصمیمی بود که میخواستم بگیرم. از طرفی میدونستم با سجل سفید و اون مشکلی که من داشتم محال بود بتونم یه ازدواج عادی داشته باشم. از طرفی میلیم به ازدواج نداشتم. واسه همین ترجیح میدادم پیشنهاد جاوید رو قبول کنم تا لااقل شناسنامه‌ام سفید نباشه. روز یک شنبه زیبا جون با هم تماس گرفت و در مورد خواستگاری سوال جوابم کرد. منم خیلی مختصر بهش گفتم مورد مناسبی بوده و احتمال داره قبول کنم. وقتی جوابمو شنید کلی دلخور شد و گفت: خوب فکراتو کردی نعیمه. اگه جواب مثبت بدی دیگه راه برگشتی نداری. به شهباز فکر کردی؟ به احساسی که هنوز تو قلبته؟ به عشقی که هنوز بهش داری؟ بدون اینکه بتونم کنترل کنم خودمو، اشکام سرازیر شدن و با غصه گفتم: راه دیگه ای ندارم زیبا جون. وقتی شهباز دست روی دست گذاشته و پدرم به ازدواجم اصرار داره، شما میگید چی کار کنم من؟ دیدید که اون روز شهباز متوجه شد قراره برام خواستگار بیاد، اما هیچ عکس العملی نشون نداد. دیگه چطور بهم نشون بده دوستم نداره؟ این عشق قطعاً یک طرف است. زیبا جون آهی کشید. چی بگم والا؟ من از کار جوونای این دور زمونه نمیتونم سر در بیارم. انگار عقل تو سر شماها نیست. خوب فکراتو بکن دختر خوب. تو اول راهی. به خاطر دست کردنای شهباز خودتو تو درد سر ننداز. یکم صبر کن. شاید موردای بهتری سر راهت قرار گرفتن. حوصله صحبت کردن نداشتم. واسه همین مختصر باشه ای گفتم. زیبا جونم وقتی دید میلی به حرف زدن ندارم، سری خداحافظی کرد و تأکید کرد سه‌شنبه بعد از مدرسه سری بهش بزنم. حرفای زیبا خانوم بدجور دو دلم کرده بود. با خودم گفتم حتما حالا که فهمیده دوشنبه میخوام جواب نهایی رو بدم، شهبازو با خبر میکنه. بعدم اون میاد و منو از تصمیمم منصرف میکنه. دوشنبه که شد از صبح چشم انتظار دیدن شهباز بودم. تو راه مدرسه، موقع برگشت به خونه، مدام چشم میچرخوندم. اما هیچ خبری از شهباز نبود. و آخرین امیدم ناامید شده بود. برای شب با کمک لیلا جون پالتوی زرشکی رنگ بلندی تنم کردم. حوصله آرایشو نداشتم. فقط یه مادی که کم رنگ زدم و بوت‌های قهوه‌ای رنگمو پوشیدم. و درست سر موعد وقتی صدای تکبوق ماشین جاوید به گوشم رسید، از ساختمون بیرون زدم. بعدمون توی یه رستوران خیلی قشنگ نزدیک کاخ سعادت آباد بود. جاوید واقعا رفتارش عوض شده بود و دیگه تیکه و تنه نمیزد بهم. منم تصمیم داشتم همونطور که اون حقیقت زندگیش رو بهم گفته بود، از اول با صداقت جلو برم. دوست نداشتم چیز مخفی ازش داشته باشم که اگر بعدها رابطمون شکل جدی‌تری به خودش گرفت، از دستم دلگیر بشه. یعنی کلاً من آدمی نبودم که بخوام مخفی کاری کنم و به دیگران دروغ بگم. واسه همین موقع خوردن غذا کم کم براش از زندگیم گفتم. از سختی‌هایی که تو بچگی و نوجوانی کشیده بودم، از روزهای تلخی که گذرونده بودم، از آدمایی که به راحتی کنارم زده بودن تا به اهداف خودشون برسن. و در نهایت از شهباز گفتم. از مردی که هنوز با تمام وجود دوستش داشتم. وقتی اسمش رو می‌بردم، ناخودآگاه اشک تو چشمم جمع می‌شد. انگار هر جمله‌ای که به جاوید می‌گفتم باعث می‌شد قدمی از شهباز دور بشم. حرفم که تموم شد، غذام نصف نیمه یخ کرده بود و صورتم خیس اشک بود. جاوید بعد از مکث کوتاهی با احترام گفت: من واقعا بابت حرف و رفتار گذشتم ازت معذرت میخوام. هرگز فکر نمی‌کردم همچین زندگی پرچالشی رو پشت سر گذاشته باشی. یعنی یه چیزایی از پدرم شنیده بودم که بنا به دلایلی تا 17-18 سالگی پیش پدرت نبودی. اما همچین زندگی حتی به ذهنم خطور نمی‌کرد. واقعا میگم. با تمام وجود برای خودت و تلاشی که تا امروز برای زندگیت کردی احترام قائلم. اون مرد، همون شهبازی که ازش حرف میزنی، حتما لیاقت دختری مثل تو رو نداشته. اینا رو گفت و کمی خندید تا بلکه جو رو عوض کنه و گفت:
همونطور که من ندارم. لبخند محوی زدم و صورتم رو خوش کردم و گلویی صاف کردم و گفتم من اگر الان باهات در مورد گذشتم حرف زدم فقط یه دلیل داشت. چون دیدم تو بدون دوز و کلک خیلی صادقانه از دلیل خواستگاریت گفتی. خواستم منم حقیقت رو بهت بگم تا دینی به گردنم نباشه. در مورد جواب من به این خواستگاری مثبته. با همون شرایط و به قول تو معامله‌ای که گفتی. اینکه در آینده چی پیش میاد معلوم نیست. من انقدر اتفاقات عجیب و غریب از سر گذروندم که انتظار هر چیزی رو در آینده دارم. جاوید سری تکون داد. درست میگی. در مورد آینده نمیشه از الان تصمیم گرفت. راستش منم پسر پیغمبر نبودم که انتظار زن چشم و گوش بسته و آفتاب مهتاب ندیده رو داشته باشم. اما همین که حقیقت رو به هم گفتی برام بی نهایت با ارزشه. کمی دیگه نشستیم و ساعت که نزدیک 11 شد از رستوران بیرون زدیم. قرار شد همون شب خبر جواب مثبت رو به خانواده ها بدیم. جاوید کلی تو خیابون چرخی تا بالاخره یه شیرینی فروشی باز پیدا کرد. با تعجب گفتم این موقع شب شیرینی میخوای چیکار؟ جواب مثبت سرکار خانم بدون شیرینی که نمیشه. میشه؟ بعد از مدت‌ها لبخند روی لبم نشست. با خودم گفتم پس این آقا جاوید اونقدر هم که نشون میده آدم بی خیال و بدی هم نیست. 2 جعبه شیرینی خرید تا یکی رو من ببرم خونه و یکی دیگر رو خودش. جلوی در خونه که از ماشین پیاده شدم خودش هم پیاده شد و گفت میمونم تا بری داخل. با طعنه گفتم یادت که نرفته همه چیز معامله است. خندید و گفت زبونت هم حسابی درازه. کاش تو شرایط معامله قید می‌کردم باید زبونتو کوتاه کنی. چون از لحنش مشخص بود شوخی میکنه چیزی بهش نگفتم. کلید که انداختم و در رو باز کردم اونم سوار ماشینش شد و تکبوقی زد و رفت. با رفتنش منم در حیاطو بستم و تکمو به در دادم و نفس عمیقی کشیدم. خواستم به سمت ساختمون برم که ضربه آرومی به در خورد. اولش ترسیدم. اون موقع شب کی میتونست پشت در باشه؟ با صدای آرومی گفتم کیه؟ صدای ضعیف و آشنایی به گوشم رسید. باز کن نعیمه. شهباز بود. با دستای لرزون در حیاطو باز کردم. یه دسته گل به دست داشت. زبونم بند اومده بود انگار. بعد از سکوتی کوتاه گفتم اینجا چی کار میکنی؟ نگام کرد. غم چشماش قلبمو به لرزه انداخت. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. حتما منو جاویدو دیده بود. انگار که خطا کرده باشم. با شرمندگی نگاهم رو به زمین دوختم. دست گلو به سمتم گرفت و با صدای ضعیفی گفت واسه توه. مبارکه. به هم میاید. دستمو مشت کردم و لبامو به هم فشردم تا گریم نگیره. پشتشو که به هم کرد تا بره با اعتراض گفتم قطعا این همه راه نیومدی تو به من تبریک بگی. کاش میتونستم حرفشو از نگاهش بخونم. اما شهباز نمیخواست حرفشو بزنه. به سمتم برگشت. کلاف دستی به موهاش کشید و گفت نه. برای تبریک نیومده بودم. اما انگار دیر رسیدم. عین همیشه. اینو گفت و بی خداحافظی به سمت ماشینش که درست اونور کوچه پارک بود رفت. دلم میخواست جیغ بزنم و بهش بگم دوستش دارم. بهش بگم هنوزم دیر نشده. هنوزم عاشقشم. فقط کافیه اون بخواد. یا حتی کلمه‌ای به زبون بیاره. به فکر جواب مثبتی که به جاوید داده بودم افتادم. احتمالاً به خونه رسیده بود و جواب مثبت رو به خانواده‌اش گفته بود. یا شاید هم هنوز تو مسیر بود. به هر حال من دیگه نمیتونستم جلوی اونو بگیرم و بهش بگم به خانواده‌اش نگه. به فکر معامله‌ای که قبولش کرده بودم افتادم. جعبه شیرینی رو روی زمین گذاشتم و دویدم سمتش. به سمتم که برگشت با هرس گل رو کوبیدم تخت سینش و با صدایی که تلاش میکردم بالا نره گفتم واسه چی برام گل آوردی؟ واسه چی حالا که دارم فراموشت میکنم با یه دسته گل جلوم سبز شدی؟ تو چرا تکلیفت رو با خودت و احساست مشخص نمی‌کنی؟ قدمی به عقب برداشت. خم شد و دسته گل رو از روی زمین برداشت و بی حرف سمت ماشینش رفت که با گریه گفتم ازت متنفرم. از مرد بزدل و ترسوی عین تو متنفرم شهباز. خاک بر سر من. خاک بر سر من که این همه سال فقط به تو فکر کردم. خاک بر سر من که هنوز دوستت دارم. ولی تموم شد. من حتی یه دقیقه دیگه هم نمیخوام مرد بزدل عین تو رو دوست داشته باشم. اینو گفتم و بدون اینکه بهش مهلت بدم جواب بده با قدم‌هایی بلند به سمت خونه دویدم. اسممو صدا زد و چند قدمی پشت سرم اومد. اما حتی به سمتش بر نگشتم. در حیاط رو هم جوری به هم کوبیدم که خودم از جا پریدم. چند باری به در کوبید و با التماس گفت نعیمه
نعیمه جان، باز کن باهات حرف بزنم. نعیمه، خواهش میکنم. حقیقم رو تو گلو خفه کردم. نمیخواستم باهاش حرف بزنم. اونقدر فرصت داشت برای حرف زدن و جلو اومدن، اما نیومده بود. نخواسته بود. به سختی جعبه شیرینی رو برداشتم و به سمت سالن رفتم. نرسیده به ساختمون در سالن باز شد و چشمم به نادر افتاد. نگران بیرون اومد و گفت: نعیمه، کجایی این همه وقت؟ رضوانی چند دقیقه قبل تماس گرفت. گفت جاوید خونه است که. انگار متوجه حال بدم شد که حرفش رو قطع کرد و سری جلو اومد. نزدیک شد با نگرانی گفت: داری گریه میکنی بابا؟ جعبه شیرینی رو دادم دستش و به دروغ گفتم: تو حیاط پام پیچ خورد. اینو گفتم و دوباره زدم زیر گریه. اما مشخص بود دارم دروغ میگم. نادر با ناراحتی بغلم کرد. بوسه‌ای به سرم زد و گفت: عزیز دلم، من درکت میکنم. میدونم شاید قلب و احساست متعلق به مرد دیگه‌ای باشه. میدونم دادن این جواب مثبت چقدر برا سخت بوده. اما زندگی همینه. قرار نیست که همیشه مطابق میل ما جلو بره. زندگی گاهی 1000 بار زمینت میزنه. اما تو هر بار باید از جا بلند بشی و جلوش در بیای. مشتشو بخوابونی و بهش نشون بدی به این راحتی شکست رو قبول نمی کنی. حقیق کنان نالیدم. دوستش دارم بابا. چی کار کنم؟ دستم رو گرفت و همونطور که نوازشش میکرد با محبت گفت: اگر راهی برای رسیدن بهش هست، باور کن جلوتو نمیگیرم. اگه مردی که مردونه پای خواستش وایسته و از دل و جون تو رو بخواد، منم از خدام تو رو به مردی بدم که دوستش داری. اما مردی که خودش رو عقب کشیده و دوستکی میاد جلوی در دیدنت، این مرد به نظر تو ارزش دوست داشتن رو داره؟ با تعجب گفتم: مگه شما دیدیدش؟ سری تکون داد. از تراس داشتم نگاتون میکردم. از همون لحظه‌ای که جاوید تو رو پیاده کرد. پشت درخت قایم شده بود. این مرد حتی جسارت نداشت خودشو به جاوید نشون بده. وقتی اون رفت جلو اومد. در صورتی که به نظر من باید میومد و سینه سپر میکرد جلوی جاوید. باید بهش میگفت من این دختر رو میخوام. زن من بوده. تو حق نداری بیای جلو. اما چیکار کرد؟ سکوت کرد و گذاشت اون هرچی خواست بهت بگه، بعد بره و تازه اون بیاد. با بغض سرم و پایین انداختم که ادامه داد: تو همچین مردی رو میخوای نعیمه؟ مردی که حتی جسارت نداره عشقش رو ابراز کنه؟ مردی که حتی نمیتونه تو روی رقیب در بیاد؟ نالیدم: دوستش دارم بابا، خیلی دوستش دارم و این اصلا دست خودم نیست. لبخند تلخی زد. درکت میکنم نعیمه. خود من یه زمانی فکر میکردم بدون همیرا نمیتونم زندگی کنم. دین و دنیام بود. 1000 نفر میگفتم به دردت نمیخوره، من میگفتم الا و بلا همین زن. وقتی میدیدمش دست و پام شل میشد. دیگه بدیاشو نمیدیدم. چشمام انگار بسته شده بود. وقتی ازش فاصله گرفتم تازه دیدم این زن چه بدیایی داشته و من ندیده بودم. میدونم جوونی. میدونم تا خودت تجربه نکنی نمیتونی حرفای منو بفهمی. و البته که میدونم شهباز و همیرا اصلا قابل قیاس نیست. میدونم الان تو دلت میگی شهباز پزشکه، تحصیل کرده است، خانواده داره. اما ازت میخوام عاقلانه فکر کنی. من از این مرز زیاد چیزی نمیدونم. اما همین که جلو نمیاد میتونه بهونه محکمی برای رد کردنش باشه. آهی کشیدم و به سختی جلوی گریم و گرفتم. شاید حق با نادر بود. باید دل میکندم از مردی که هیچ تلاشی برای به دست آوردنم نکرده بود و تا تعقیب توقی میخورد سری فکر میکرد من با یه مرد دیگه به خاطر پول و ثروت ریختم رو هم. مردی که انگار هیچ شناختی از من نداشت و من هیچ رقمه نتونسته بودم خودم رو بهش ثابت کنم. اون شب تا دمدمای صبح بیدار بودم. عشق شهباز عشق تو یک نگاه نبود که به یه باره بتونم فراموشش کنم. اما گویا چاره‌ای نداشتم. وقتی خود شهباز اونطور که باید حاضر نبود از این عشق دفاع کنه، اصرار من فقط باعث شکستن غرورم میشد. زیبا جون که فهمید جواب مثبت دادم، بی نهایت از دستم دلخور شد. میگفت داری اشتباه میکنی و عجولانه تصمیم میگیری. میگفت حتی اگر شهبازو نمیخوای، بازم نباید اینقدر زود به مردی جواب مثبت بدی که تکلیف آینده و زندگیش مشخص نیست. راستش گاهی خودمم پشیمون میشدم از این جواب مثبت هول. اما دیگه همه چیز از دست من خارج بود. آقای رضوانی بعد از شنیدن جواب مثبت من تدارک مراسم بله برون رو دیده بود. حتی به جاوید گفته بود خودتون برید حلقه نامزدی رو بخرید تا روز بله برون به دست عروست بندازیم. همه چیز زیادی شبیه به یه مراسم واقعی بود.
لیلا جون داشت واسه بله برون مهمون دعوت میکرد و بابا خوشحال بود که من دارم مسیر درستی رو انتخاب میکنم. همراه جاوید واسه خرید حلقه رفته بودیم و من در تلاش بودم تا ارزون ترین حلقه رو انتخاب کنم و جاوید اصرار داشت حلقه سنگینی بردارم چون پدرش بارها تاکید کرده بود همه چیز باید در شأن خانواده باشه. در نهایت حلقه جواهر نشون گرون قیمتی رو انتخاب کردم و قبل از تاریکی هوا برگشتم خونه. دلم میخواست زیبا جون رو واسه بله برونم دعوت کنم. وقتی ماجرا رو به لیلا جون گفتم اولش کمی مخالفت کرد اما بعد که دید من دلخور شدم خود شمارش رو ازم گرفت و دعوتش کرد. 10 روز بعد از مراسم خواستگاری قرار بود مراسم بله برون برگزار بشه. نادر از بیرون غذا سفارش داده بود و لیلا جون از 2 روز قبل خدمه رو مجبور کرده بود دوباره کل خونه رو تمیز کنن. همه چیز به مفصلی یه عقد بود تا یه بله برون. لیلا جون میگفت احتمالاً تو همون مراسم بله برون خطبه یه محرمیتی بین من و جاوید خونده بشه. و احمقانه بود. اما من هنوز منتظر بودم شهباز بیاد و این مراسم رو به هم بزنه و تو روی همه در بیاد و دست منو بگیره و با خودش ببره. با هر زنگ تلفن یا زنگ دری امید شنیدن اسم شهباز رو داشتم. با خودم میگفتم شهباز محاله بذاره من محرم کسی دیگه غیر از خودش بشم. آخر هفته شد و روز مراسم بله برون شد و مثل همیشه خبری از شهباز نشد. جاوید صبح سری به خونه زده بود تا مطمئن بشه کم و کسری نیست و اصرار داشت منو به آرایشگاه ببره. میگفت مهمونای ما زیادن و عمم اصرار داره این مراسم حسابی مفصل برگزار بشه. اما من دل و دماغ آرایشگاه رفتن رو نداشتم. یکی از همکارام تو مدرسه مدتی رو توی آرایشگاه کار کرده بود و منم ازش خواسته بودم بیاد خونه و دستی به سر و صورت من بکشه. لباسم رو هم خود جاوید به سفارش پدرش از یکی از مزونهای معروف شهر خریده بود. یه پیراهن آبی روشن با آستین‌های پفی و کوتاه که تا زیر سینه تنگ بود و بعد گشاد و کمی پفدار میشد و تا زیر زانون بود. همه چیز به ظاهر برای یه بله برون مفصل آماده بود. همه چیز به جز دل بی‌صاحب من که هنوز برای مرد دیگه ای می‌تپید. زیبا جون که اومد انگار بین هزاران غریبه‌ای که از احساسم خبر نداشتن یه آشنا دیدم. محکم بغلش کردم و با بغض جواب تبریکش رو دادم. دستم رو محکم فشرد و با صدای گرفته‌ای گفت باید باهات حرف بزنم. خواستم جوابش رو بدم که لیلا جون صدام کرد. نعیمه جان، مهمونا دارن میرسن. بهتره هرچه زودتر کار موهاتو هم تموم کنی. از زیبا جون خواستم تو سالن بشینه و به خدمه سپردم ازش پذیرایی کنن. و خودم واسه انجام کارهای نهایی برگشتم زیر دست آرایشگرم. کارم که تموم شد صدای خنده و حرف زدن مهمونا از طبقه پایین به گوش میرسید. ثریا همکارم از پنجره نگاهی به بیرون انداخت و گفت اینجور که من میبینم مهمون زیاد دارید. این همه مهمون واسه مراسم بله برون واجبه؟ شونه‌ای بالا انداختم و تو آینه قدیم نگاهی به خودم انداختم. موهای بلندم رو آزادانه روی شونه‌هام رها کرده بود و از بینش تکه‌هایی رو فر کرده بود. جلوی موهام رو هم پفدار درست کرده بود و چند تار مو رو جلوی صورتم انداخته بود. انگار تازه فهمیده بودم راهی که دارم میرم شاید هیچ برگشتی نداشته باشه. حتی اگر به قول جاوید این ازدواج فقط یه معامله باشه. با دلهره رو به ثریا گفتم میشه بری از یکی از خدمه بخوای زیبا جون رو صدا کنم بفرستنش بالا؟ ثریا باشه‌ای گفت و بعد از جمع کردن وسایلش پایین رفت. لیلا جون اومده بود سراغم تا برم پایین. اما من تازه یاد حرف زیبا جون افتاده بودم. من میخواستم قبل از با گذاشتن به اون مراسم باهاش صحبت کنم. 10 دقیقه بعد وقتی زیبا جون با صورتی گرفته وارد اتاقم شد سری جلو رفتم. دستشو گرفتم و نگران گفتم چیزی شده زیبا جون؟ میخواستید با من حرف بزنید؟ دلخور روی صندلی نشست و گفت دیگه الان یه عالم مهمون اون پایین منتظر تو هستن. دیگه حرف زدن من چه فایده ای داره؟ اصلا از اولم نباید چیزی میگفتم. وقتی همه چیز دست به دست هم داده تا تو با یکی غیر از شهباز ازدواج کنی من چی کارم که جلوی تقدیر و سرنوشت رو بگیرم؟ بغض بدی راه گلومو گرفته بود. بیجون لبه یه تخت نشستم و با بغض گفتم دیگه باید چی کار میکردم زیبا جون؟ اون شبی که اومده بود در خونمون من وقتی داشت میرفت سوار ماشینش بشه جلو رفتم. سعی کردم ازش حرف بکشم. حتی گفتم این همه سال دوستش داشتم. اما نخواست. سکوت کرد. بعد از اینکه وارد خونه شدم تازه به تقلا افتاد. اونم بعد از کمی راهی شد و رفت.
حاضر نشد بیشتر بمونه. به خدا که اگر من جای اون بودم تا خود صبح در این خونه رو ول نمی کردم و تا حرفمو نمی زدم از اینجا نمی رفتم. اما اون بازم رفت. منم با خودم گفتم شاید از اول دوستم نداشته. شاید داشته نقش بازی می کرده. زیبا جون سری تکون داد. دوستت داشته. از اولم دوستت داشته. هنوزم دوستت داره. الانم انقدر حالش بده که من از اتابک خواستم پیشش بمونه. مرد گنده پزشک مملکت داشت جلوی من گریه میکرد. میفهمی نعیمه؟ شهباز مغروری که خودت میدونی چطور درد و غمش رو از همه پنهون میکرد به خاطر این مراسم و از دست دادن تو داشت گریه میکرد. اون وقت تو چطور میگی دوستت نداشته؟ چونم لرزید. قلبم فشرده شد از تصور گریه کردن شهباز و گفتم چی میگی زیبا جون؟ دوستم داشته و خودش رو کنار کشیده. این همه ما با هم برخورد داشتیم. واسه چی یه بار؟ فقط یه بار یه رفتار نشون نداد که من دلم خوشه. زیبا جون کمی دست کرد و کلافه گفت قسمم داده حالا که داری خوشوقت میشی حرفی بهت نزنم. اما نمیشه. باید بدونی و با چشم باز تصمیم بگیری. وگرنه شاید سالها بعد منو بابت حرف نزدنم سرزنش کنی. بی طاقت گفتم خب بهم بگی چی شده؟ همزمان تقی به در اتاق خورد و لیلا جون کلافه سرکی به داخل کشید. نعیمه هنوز نشستی؟ همه منتظر تو هستن. دیگه کم کم صدای مهمونا داره در میاد. خیره شدم به زیبا جون. مشخص بود نمیخواد جلوی لیلا جون حرفی بزنه. از جا بلند شدم و گفتم شما برید لیلا جون. ما هم میایم. و واسه اینکه خیالش رو راحت کنم کمک کردم زیبا جون اساشو برداره و پشت سرش از اتاق بیرون زدیم. لیلا جون که کمی از همون فاصله گرفت بیقرار گفتم بهم بگی تو رو خدا چطور ممکنه شهباز انقدر دوستم داشته باشه اما پا پیش نذاره؟ زیبا جون تردید داشت و حرف زدن. گفتنش الان دردی ازت دوا نمیکنه نعیمه جان. اصلا من از اولم اشتباه کردم بهت گفتم. وقتی این همه مهمون این پایین نشستن، وقتی این همه تدارک واسه مراسم بله برونت دیدن، گفتن یا نگفتن من چه فایده ای داره؟ کلافه پا به زمین کوبیدم. تو رو خدا اگر چیزی هست هم بگید. از 2 پله که پایین رفتیم زیبا جون مکسی کرد و گفت تو میدونی علت اصلی که شهباز از کتایون جدا شد چی بوده؟ گیج و من گفتم زیاد نمیدونم. خودتون گفتید به خاطر رفتن من بوده که بعدم فکر کرده من با کسی تو رابطم و زیبا جون گفت امان از دست شما جوونا. همه ی مشکل شما از همینه. از اینکه سر وقتش حرف نمیزنید. میذارید کار به جای باریکی کشیده شد اون وقت به هول و بلا میافتید. الان من به تو بگم خب تو هم میری و این نامزدی رو به هم میزنی. اصلا میتونی این بله برون شلوغو به هم بزنی؟ نمیتونی دیگه. به پاگرد که رسیدیم دیگه داشتم علنا از دست زیبا جون گریه میکردم. بس که لفتش میداد و سغرا کبرا میچید. زیبا جون تکیه داد به دیوار و با 1000 جور خواهش و تمنا بالاخره لب باز کرد. انگار بعد از رفتن تو کتایون سر به راه شده بوده. خواسته بشینه سر زندگیشو، دست برداره از نارو زدن و بیراه رفتن. حتی به شهباز میگه بیا بچه دار بشیم تا باورت بشه من پشیمونم و میخوام برگردم سر زندگیم. البته الله اعلم. شایدم همه اینا به ظاهر بوده. خلاصه هرچی که بود و نبود چند ماهی میگذره و بچه دار نمیشن. وقتی میرن دکتر به شهباز گفتن صدای لیلا جون که صدا میزد بلند شد. دلم میخواست جیغ بکشم و به زیبا جون بگم زودتر بگو اون حرفی که به خاطرش منو دق دادی. زیبا جون که دید حسابی کلافم سری گفت بچهش نمیشه. دکتر به شهباز گفته هیچ جوره بچهش نمیشه. کتایون واسه همین طلاقشو گرفت. وگرنه خانواده‌اش راضی به جداییش نبودن. شهبازم واسه همین نمیاد جلو. خودش از دهنش در رفت و گفت قد جونم نعیمه رو میخوام. اما نمیتونم این ظلمو در حقش کنم که عمری با یه مرد که نمیتونه بچه دار بشه زندگی کنه. گفت هیچ جوره نمیتونستم نعمت مادر شدن رو ازش دریغ کنم. واسه همینم دیگه تو این سالها دنبالت نگشته بود و فقط همون سال اول پیت بود. صداها انگار تو سرم میچرخید. شهباز چطور تونسته بود همچین کاری با هم بکنه که به جای من تصمیم بگیره؟ دیگه نفهمیدم چطور پله ها رو پایین رفتم. انگار داشتم بین زمین و هوا قدم برمی داشتم. همش به این فکر می کردم که شهباز دوستم داره. واقعا تو دلم آب می شد. اما وقتی یادم می اومد اون مهمونی بزرگ واسه بله برون من بود و قرار بود محرم مرد دیگه ای بشم، دلم می خواست بشینم و دل سیری گریه کنم. وارد سالن که شدم صدای کل و دست و خنده و سلام از هر گوشه به گوشم می رسید. ولی من اصلا تو حال خودم نبودم.
لیلا جون انگار متوجه حال خرابم شده بود که خودش با سومو گرفت و منو روی مبلی نشوند. بعدم اشاره به یکی از دخترای فامیل کرد تا بیاد کنارم بشینه. عرق سردی رو تیره کمرم نشسته بود. داشتم به این فکر می‌کردم که چطور اون مراسمو به هم بزنم. اصلا مگه میشد مراسمی به اون بزرگی رو به این راحتی به هم زد؟ اونم وقتی همه میدونستن جواب من مثبته. اصلا چطور میتونستم با آبروی نادر بازی کنم؟ نادری که از هیچ چیزی واسم تو این سالها کم نذاشته بود. چه خوندم دنبال زیبا جون. گوشه نشسته بود و نگران نگام میکرد. کاش لااقل میتونستم جاویدو تنها گیر بیارم و باهاش صحبت کنم. آقای رضوانی و بابا داشتن در مورد جهیزیه من حرف میزدن. آقای رضوانی میگفت بچه‌ها رو بعد از عقد میخوام بفرستم آمریکا. اما هرچی نباشه اینجا وطن خودشونه. باید یه خونه و سرپناهی اینجا داشته باشن واسه رفت و آمداشون. بعدم رو کرد به منی که اصلا تو باغ نبودم و گفت دخترم من 2 تا خونه همین حوالی دارم. یکی حیاط یه طبقه بزرگ و 10 سال ساخت. یکی دیگه 2 طبقه است و کمی کوچیک‌تر. اما نوسازا امروزی. هر کدومو پسند کنی همونو به نام جاوید میزنم. کافیه فردا برید یه نگاهی بهشون بندازید. در مورد جهیزیه هم اگه به من باشه که خودم کل اون خونه رو واسهشون پر میکنم. بابا نادر سری گفت شما لطف دارید مسعود جان. اما به هر حال یه سری چیزا رسم و رسومه. نمیشه پا گذاشت روش. صحبت در مورد جهیزیه و تاریخ عقد بالا گرفت. من اما به حرف هیچ کسی گوش نمی کردم. فقط داشتم حرفای زیبا جون رو مرور می کردم. به شهبازی فکر می کردم که خودش رو عقب کشیده بود تا مثلا من خوشبخت بشم. چه ضمانتی بود که من بدون اون خوشبخت بشم اصلا؟ فکرم رفت یک کتایون. با خودم گفتم اگه شهباز من رو دوست داشت چرا میخواست با کتایون زندگی کنه و ازش صاحب بچه بشه؟ اون قدری که حتی پی دوا درمون رفته بود و دکتر اونطور آب پاکی رو روی دستش ریخته بود. کلافه بودم. نمیدونستم کدوم حرف و احساسش رو باید قبول میکردم. تو چشم برهم زدنی بر سر مهریه و جهیزیه توافق کردن و صدای صلوات و تبریک بلند شد. با بغض خیره شدم به زیبا جون. زبونم انگار بند اومده بود. شایدم هنوز به عشق شهباز مطمئن نبودم که سکوت کرده بودم. زیبا جون با غصه سرش رو پایین انداخت و طولی نکشید که جاوید با سرخوشی کنارم نشست و به درخواست عمه‌اش انگشتر نشون رو به دستم انداخت. سنگین بود واسم اون انگشتر. اصلا اون مراسم و اون همه تجملات قواره تن من نبود. من دلم همون خونه یا آپارتمانی تو همسایگی زیبا جون رو میخواست. کنار مردی که چشم میدوختم به دهنش تا ازم چیزی بخواد و من واسش فراهم کنم. صدای عمه خانم بلند شد که گفت بهتره یه خطبه محرمیت بین بچه‌ها خونده بشه داداش. البته اگر شما صلاح بدونید. اینطوری یه دوران نامزدی دارن که میتونن یکم با اخلاق و رفتار هم آشنا بشن. بعد از اونم انشاءالله واسه تاریخ مراسم عقد تصمیم میگیریم. آقای رضوانی اول از همه نیم نگاهی به جاوید انداخت که بی خیال گفت من که شناخت کافی رو نسبت به نعیمه دارم. باز هرچی بزرگترا بگن. آقای رضوانی کمی با بابا صحبت کرد و بعد بنا شد دایی جاوید خطبه محرمیتی بینمون بخونه. وقتی شروع به خوندن محرمیت 6 ماهه کرد یاد شهباز افتادم. به یاد اولین شبی که محرمش شدم. زیاد نمونده بود به سالگرد اون محرمیت. اون روز یکی از روزهای سرد زمستون بود. دل من اما یادم عجیب گرم بود. گرم به اون محرمیت. چشمامو بستم و سرمو پایین انداختم. دایی جاوید داشت خطبه رو جاری میکرد. بعد از تموم شدنش سکوت کردم. نمیتونستم واسه لحظه‌ای از یاد شهباز غافل بشم که یهو با فشاری که لیلا جون به دستم آورد سرمو بالا گرفتم. همه منتظر جواب مثبت من بودن و من نمیدونستم کار درست و غلط چیه و نمیدونم چی شد که انگار یکی دیگه جای من دهن باز کرد و بله گفت. بله ای که ابداً از ته دلم نبود. کسی صورتمو بوسید. یکی کل کشید و یکی صلوات فرستاد. نگاه من اما خیره بود به چشمای خیس زیبا جون. همه چیز تموم شده بود. عشقی که به شهباز داشتم. زندگیی که کنارش تصور کرده بودم. دستامو مشت کردم و نفس عمیقی کشیدم. تبریک گفتنها که تموم شد، لیلا جون انگار فهمید حالم خوش نیست که اشاره‌ای به جاوید کرد و گفت آقا جاوید بری تو حیاط با هم حرف بزنید تا یکم حالا هواتون عوض شه. از خدا خواسته از جا بلند شدم. پالتویی که لیلا جون به دستم داد رو تنم کردم و جلوتر از جاوید به سمت حیاط رفتم. انگار فقط میخواستم از اون سالن پر از مهمون برم بیرون بلکه نفسم بالا بیاد. وارد حیاط که شدم بی اختیار اشک روی گونم نشست.
جاوید نگران جلو اومد. چیزی شده نعیمه؟ انگار به هم ریخته ای. نیم نگاهی بهش انداختم. چیزی کم نداشت واسه یه شوهر ایدئال بودن. البته اگر معامله‌ای که اون وسط بود رو نادیده می‌گرفتم. روی تاب نشستم و سرم رو به زنجیرش تکیه دادم. و بی مقدمه گفتم تا حالا عاشق شدی جاوید؟ خندید. دست توی جیبش کرد و با فاصله کمی ازم تکیه داد به دیوار آلاچیق. عشق؟ نمیدونم. بهش اعتقادی ندارم. یعنی اگرم باشه واسه تو قصه هاست. تو هم خودتو خیلی درگیر این چیزا نکن. عشق و عاشقی همش شرنده. آهی کشیدم و گفتم اما من عاشقش بودم. خیره نگام کرد. چشماشو ریز کرد و گفت و چی باعث شد که فکر کنی من سیب زمینی تشریف دارم و میتونی جلوم از عشقت حرف بزنی؟ خجالت زده گفتم آخه خودت گفتی این یه قرار داده. یه معامله. بعدش هر کی بره دنبال زندگی خودش. کمی به هم نزدیک شد و گفت درسته. اینا رو بهت گفتم. اما لااقل ازت این انتظار رو دارم که وقتی محرم منی به مرد دیگه‌ای فکر نکنی. اونم مردی که به قول خودت با بزدلی حتی نخواسته پا پیش بذاره. به هر حال ما الان تو نگاه بقیه حداقل نامزد حساب میشیم. اجازه بده یه جو غیرت داشته باشم که نخوام با نامزدم در مورد عشقش حرف بزنم. شرمنده شدم. حق با جاوید بود. از جا بلند شدم و گفتم ببخشید. بذارش به پای یه درد و دل دوستانه. راستش این روزا خیلی ذهنم مشغوله. روبروم ایستاد. دست دراز کرد و دکمه پالتومو بست. خیره شد تو چشمم و آهسته گفت میخوای باور کنم تو هنوز عاشق مردی هستی که همیشه انتخاب دوم زندگیش بودی؟ که حتی شهامت نداشت دست تو بگیره و به همه بگه زنیشی و دوستت داره؟ کلافه شدم. نمیدونم چرا هیچ جوره نمیتونستم وقتی کسی از شهباز بد میگفت آروم و قرار داشته باشم. و گفتم آخه امشب یه چیزایی شنیدم. همسایمون، یعنی همسایه قدیمیم، یه چیزایی میگفت. جاوید منتظر مون تا حرفم تموم شه. منم مختصری از حرفای زیبا جون رو بهش گفتم. حرفم که تموم شد جاوید با کنجکاوی گفت تو واقعا عاشقشی نعیمه؟ روم نشد بهش بگم آره. اونم به مردی که چند دقیقه پیش داشت شماتتم میکرد بابت حرف زدنم از شهباز. کمی ازم فاصله گرفت. اشاره‌ای به تاب 2 نفره کرد و ازم خواست بشینم. انقدر پاهام بیجون بود که سری نشستم. بعد از سکوتی کوتاه جاوید گفت با توجه به حرفایی که واسم زدی من احساس میکنم حسی که تو به این آقای دکتر داری از سر عشق و دوست داشتن نیست. چطوری بگم؟ تو یه بازه زمانی تو زندگی تنها و بیکس بودی. همین تنهایی باعث شده دل ببندی به مردی که بخوام واقع بین باشم هیچ فداکاری واسط نکرده. این مرد صرفاً تو زمانی که هیچ کسی رو نداشتی یه حمایت کوچیک ازت کرده و البته که خودش هم بی‌نصیب نمونده از این حمایت. نیم نگاهی بهش انداختم و با خنده‌ای کوتاه گفتم شبیه روانشناسا حرف میزنی آقا جاوید. خونسرد گفت اگر ما رو قبول داشته باشی یا حرفارمون نکنی باید بگم لیسانس روانشناسی دارم. اما خب هیچ وقت به رشتم علاقه نداشتم و بیشتر ورزش رو دوست داشتم. ابرویی بالا انداختم و با حیرت گفتم واقعاً نمیدونستم. لبخند محوی زد. خیلی چیزا ازم نمیدونی نعیم خانم. از من به عنوان یه مرد سوال کنی این جواب رو بهت میدم که مردا اگر واقعا زنی رو دوست داشته باشن زمین و زمانو واسش به هم میدوزن تا اونو به دست بیارن. دیگه این وسط مهم نیست چه مشکلاتی سد راهشون باشه. مهم اینه که صدق سر همون غیرتی که دارن نمیتونن قبول کنن زنی که عاشق شدن به مردی غیر از خودشون حتی نگاه بندازه. چه برسه به اینکه عین ماست بشینن و محرم شدنش رو با مرد دیگه‌ای تماشا کنن. در مورد تو اما راستش وقتی واسم از علاقت به این مرد گفتی یه سوال مدام تو سرم بود. تو اگر انقدر این مرد رو دوست داشتی چرا 6 سال تموم هیچ خبری ازش نگرفتی؟ ازش آدرس داشتی؟ بیمارستان؟ خونش؟ اونقدری هم آزادی داشتی که بری سراغش. درسته؟ پس چرا بعد از این همه سال وقتی خودش پیغام داده رفتی؟ چرا زودتر نرفتی؟ اصلا شده بود تو اون مدت بری یواشکی از دور تماشاش کنی؟ سکوتم رو که دید ادامه داد. شاید چون عاشقش نبودی نعیمه. تو فقط بهش دین داشتی. بابت اینکه تو رو از اون شرایط بد نجات داد. بهت فرصت درس خوندن داد. یه خونه به نام زد و در کل بهت بها داد. من شاید هیچ وقت عاشق نشده باشم. اما خیلیا رو دیدم اطرافم که ادعای عاشقی داشتن. آدم عاشق نمیشینه تا سرنوشت عشقشو جلوی راهش بذاره. میره دنبالش نعیمه. تو اگر واقعا عاشقش بودی ترکش نمی‌کردی.
یا تو کل اون 6 سال حداقل یه بار میرفتی از دور سراغش رو میگرفتی. ولی نرفتی. چون اصلا بهش فکر نمی‌کردی. حدس میزنم تو اوقات بیکاری چند دقیقه‌ای بهش فکر می‌کردی. اونم اگر عاشق بود باور کن الان باید به جای من کنارت اون مینشست. وحش نشست روی گونم. این مرد انگار با همون چند دیداری که داشتیم منو از خودم بهتر شناخته بود. وقتی خوب فکر می‌کردم حرفاش پر بیراه نبود. من تو 6 سالی که از شهباز دور بودم درسته بهش فکر می‌کردم. اما اصلا پیش نیومده بود که بخوام برای دیدنش حتی از دور اقدامی بکنم. یا حتی شهباز اگر عاشق بود چرا هیچ وقت نخواست اینو بهم نشون بده؟ لااقل زمانی که مجبور شد بین من و کتایون یکی رو انتخاب کنه چرا انتخابشون بود؟ چرا وقتی منو دید حتی یه بار ازم نپرسید چرا رفتم؟ یا اصلا اگر انقدر عاشقم بود چرا مدام به من تهمت میزد که من دنبال پول و پله بودم؟ ذهنم حسابی مشغول بود و ناخودآگاه داشتم با ناخن دستم بازی میکردم. جاوید دست دراز کرد و دستمو گرفت و با ملایمت گفت نکن. همه رو زخمی کردی. من این حرفا رو از جانب یه دوست بهت زدم. یعنی درک من از این رابطه در این حد بود. به عنوان یه مرد و البته با اطلاعات کم و زیادی که از دوران تحصیل دارم و تجربه رابطه هایی که اطرافم دیدم. نمیدونم. شایدم دارم اشتباه میکنم. اما میخوام اینو بدونی که من حتی اگر در مورد احساس تو اشتباه کنم مطلقاً در مورد احساسات اون مرد اشتباه نمیکنم. تو از روز اول واسه اون آقای دکتر عین یه زاپاس بودی. دختری که بدون هیچ دردسری فقط بهش عشق میدادی. هیچ چیزی هم ازش نخواسته بودی. حتی اون خونه رو هم به راحتی بهش وصل دادی. ناراحت نشو از حرفم. اما تو رو زیادی راحت به دست آورده بود و شاید واسه همین بود که قدر تو رو نمیدونست. اینکه حالا همسایتون میگه نشسته و گریه کرده بابت ازدواج کردنت، خب اینم از بزدلی اون میاد. وگرنه اگر مردی بیا جلو. اونم وقتی میدونی زنی که دوستش داری دوستت داره. کلافه بودم. هزار جور فکر تو سرم بود. جاوید که دید حسابی فکرم درگیره از جا بلند شد و گفت برگردیم داخل. حالا همه فکر میکنن اینجا نشستیم حرفای عاشقونه میزنیم. خجالت زده از جا بلند شدم و همراهش به سمت سالن رفتم. تا وارد شدیم صدای کلو دست و سود از سمت جوونا بلند شد. هر چند تا از دخترای فامیلشون جوری با کینه نگاه میکردن انگار که حرصشون رو خورده بودن. باقی مراسم جاوید جوری مجلس رو دست گرفته بود یکمتر کسی به من توجه میکرد و من واقعا بابتش خدا رو شکر میکردم. چون انقدر ذهنم درگیر بود که حتی لحظه‌ای نمیتونستم با کسی صحبت کنم. موقع خداحافظی که شد نزدیکم شد و آهسته زیر گوشم گفت خیال نکنی من همیشه اینقدر حراف و سرخوشم و مجلس رو دست گرفتم تا تو کمتر مرکز توجه باشی و کمی با خودت خلوت کنی. با قدردانی نگاش کردم. لبخندی زد و گفت امشب استراحت کن چون بابام اصلا خوابای خوبی واسمون ندیده. همزمان با دیدن خونه ها باید بیفتیم دنبال خرید وسایل خونه و از اون ور باید برم دنبال فروش وسایل باشگاه و گرفتن ویزا. میخوام بلافاصله بعد از عقد از ایران بریم. وقتی از رفتن گفت واسه لحظه‌ای حس ترس کل وجودم رو گرفت. رفتن از ایران. حتی فکر کردن بهش هم برام سنگین بود. اونم واسه منی که کل آرزوهام رو تو کشور خودم تصور کرده بودم. قرار شد فردای اون روز همراه جاوید واسه دیدن خونه ها بریم. بابا سراسپا نمیشناخت. مدام از خوبی جاوید و خانواده‌اش میگفت و من گیج و سردرگم نمیدونستم کار درست و غلط چیه. نمیدونستم راهی که پاتوش پیش گذاشتم قراره چه چیزایی رو واسم رقم بزنه و تقدیرم قراره چطور دستخوش این تصمیم بشه. فردای اون روز بعد از تموم شدن مدرسه جاوید اومد دنبالم. انگار تازه داشتم میدیدمش. قد بلندش رو، هیکل ورزشکاریش رو و البته نگاه خیره‌ای دختر و سمتش رو. وقتی از مدرسه بیرون زدم تکیه داده بود به ماشینش و منتظرم بود. تا منو دید قدمی به جلو برداشت و با همون سرخوشی ذاتیش نزدیک شد و گفت فکر کنم از فردا واسه کل همکارا و شاگردا سوال باشه که این جوون خوشتیپ و خوشقد و بالا کیه که اومده دنبالت. لبخندی زدم و بدون اینکه جوابشو بدم سوار ماشین شدم. خب نعیم خانم اول کدوم خونه رو ببینیم؟ نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم واسه من که فرقی نداره. این خونه به هر حال قراره واسه شما باشه. رابطه ما یه معامله است دیگه. چپ چپ نگام کرد و گفت حالا نیاز نیست هی روزی 10 بار اینو بهم یادآوری کنی. باور کن خودم یادم چی بهت گفتم و چه قول و قرارایی باهات گذاشتم. شرمنده شدم و آروم گفتم ببخشید من گاهی کنترل زبونم رو از دست میدم. سری تکون داد و سرعتش رو بیشتر کرد.
هر دو خونه نزدیک به محله خونه پدریم بود. یکیش کمی قدیمی‌تر و بزرگتر و دومی نوساز و کوچیک‌تر. به خاطر دلخوری پیش اومده سعی کردم خونه رو با دقت نگاه کنم و در نهایت وقتی فهمیدم جاوید خودش خونه نوساز رو پسند کرده، منم رضایت دادم به اون خونه. موقع برگشت که شد، جاوید نگاهی به ساعتش انداخت. میخوای نهار رو با هم باشیم؟ آخه ساعت از 2 گذشته. خسته بودم. فکر و خیال خواب راحت رو ازم گرفته بود و هیچ حوصله بیرون رفتن نداشتم. واسه همین گفتم من کلی برگه دارم که باید تصدیق کنم. اگر بشه منو برسونی خونه ممنون میشم. باشه‌ای گفت و به سمت خونه رفت. وارد کوچه که شدیم از دور ماشین شهباز رو دیدم. خودشم کنار ماشینش ایستاده بود. با دیدنش ضربان قلبم بالا رفت و با صدای لرزونی گفتم من همینجا پیاده میشم. باقی مسیر رو خودم میرم. نیم نگاهی به هم انداخت و با تعجب گفت اینجا؟ خب میرسونمت. از شدت دلهره صدام میلرزید. جاوید که انگار متوجه حال بدم شد، رد نگاهم رو دنبال کرد و به شهباز رسید. دیگه رسیده بودیم در خونه. سری کیفمو برداشتم و گفتم من دیگه میرم. ممنون بابت امروز. خداها. خواستم در رو باز کنم که سری دستمو گرفت و خداحافظیم نیمه تموم بود و گفت کجا با این عجله؟ نکنه این مرد همون آقای دکتر معروفه. چشمم پر از اشک شد. لبام رو به هم فشردم و به سختی گفتم آره خودشه. من برم بهتره. اخمی کرد و گفت برو، ولی اگه صد راهت شد من وای نمیستم تماشا کنم از خدا بود صد راه هم نشه. اما خب قطعا شهباز نیومده بود در و پنجره خونه رو تماشا کنه. محکم کیفم رو به خودم فشردم و با قدم‌های لرزون به سمت در خونه رفتم. هنوز کلید رو از تو کیفم در نیاورده بودم که صدای قدم‌هاش به گوشم رسید و همزمان صدای خاموش شدن ماشین جاوید و باز و بسته شدن در ماشینش. صدای سلام نعیمه شهبازو با نامزد من کاری دارید جاوید همزمان به گوشم رسید. به سمتشون که برگشتم جاوید حق به جانب و اخمایی در هم نزدیکم شد. کلید رو از دستای لرزونم گرفت و رو به شهباز گفت فرمایش جناب، مشکلی پیش اومده؟ شهباز خیره نگام کرد و بی مقدمه گفت باید باهات حرف بزنم نعیمه. جاوید قدمی به سمتش برداشت. جناب، منو میبینی؟ با نامزد من چه حرفی دارید شما؟ بی اختیار خودم رو پشت جاوید کشیدم. شهباز حق به جانب گفت نامزد شما؟ تا جایی که میدونم نعیمه برخلاف میلش محرم شما شده. جاوید نگاه دلخورش رو به من دوخت. خجالت زده سرم رو پایین انداختم. سکوت منو که دید جلو رفت و با کف دست ضربه‌ای به تخت سینه شهباز کوبید. مردک، تنت میخوره؟ میزنی به چاک یا همینجا یه بلایی سرت بیارم که تا عمر داری اسم نعیمه رو هم به زبون نیاری؟ و اینطور شد که بحث بینشون بالا گرفت. ترسیده جلو رفتم و بازوی جاوید رو گرفتم و با التماس گفتم تو رو خدا ولش کن. بیا بریم. شهباز با ملایمت گفت نعیمه، میخوام باهات حرف بزنم. باور کن من تازه فهمیدم که تو برخلاف میلت محرم ایناتم شدی. هنوزم دیر نشده. میتونیم درستش کنیم. تو که دوستش نداری. عصبانیت جاوید با این حرف شهباز به اوج رسید. دو دستی کوبی تخت سینه شهباز. البته که ورزشکار بود و هیکلی. کمی هم از شهباز بلندتر بود و البته درشتر. واسه همین شهباز اختیارش را از دست داد و محکم زمین خورد. اشکال صورتم رو خیس کرده بود. ابدا دلم نمیخواست شهباز رو تو اون شرایط ببینم. حقیق کنم بازوی جاوید رو گرفتم. ولش کن. تو رو خدا. ببین مردم دارن نگامون میکنن. جاوید نفس زنان عقب کشید و با تهدید گفت یه بار دیگه، فقط یه بار دیگه صد راه زن من بشی، ببین چی به سرت میارم مردک. شهباز سری از جا بلند شد و با عصبانیت گفت اینقدر زن من نکن. من خوب میدونم نعیمه هیچ علاقه‌ای به تو نداره. تو هم نمیخواد واسه دختری که هیچ علاقه‌ای بهت نداره یقه چاک بدی. نعیمه عاشق منه. 7 ساله که عاشق منه. حالا اگر سر مصلحت محرم تو شده، فکر نکن دوست داره و خبریه. جاوید دیگه طاقت نیاورد. فریادی کشید و افتاد به جون شهباز. این وسطونی که بیشتر کتک میخورد شهباز بود. از سر و صدای دعواشون چند تا از همسایه‌ها بیرون ریختن. بلند بلند گریه میکردم و تلاش میکردم جاوید رو عقب بکشم. با کمک چند تا از همسایه‌ها از هم سواشون کردیم. بینی و گوشه ی لب شهباز قرمز شده بود و جاوید از شدت عصبانیت کم مونده بود بلایی سرش بیاره. به سختی جاویدو کشیدم تو خونه. خدا رو شکر جز قدمه کسی خونه نبود تا اون رسوایی رو ببینه.
بازوی جاوید رو کشیدم و بردمش سمت شیر آب تا صورتش رو بشوره. با غصه کنارش نشستم و گفتم ببین چی به سر خودت آوردی؟ اصلا درسته جلوی در خونه همچین دعوایی را بندازی؟ نگاه تندی به هم انداخت. چیکار کنم؟ عین بی غیرت وایسم تا این مردک با اون تیپ مزخرف و ادعای زیادش بیاد با نامزدم دل و قلبه بگیره؟ یا وایسم جلوی مردم تا اون مرتی که هوار بکشه که نعیمه عاشق منه؟ با صدای آرومی گفتم انگار تو همین ماجرا رو زیادی جدی گرفتی. یادت که نرفته ما نهایتاً 1 سال قراره با هم زندگی کنیم. از جا بلند شد و به تلخی گفت نه نعیمه خانم، یادم نمیره. یعنی بخوام یادم بره هم شما لطف میکنی مدام یادم میاری. خودت بشین حساب کتاب کن ببین امروز چند بار بهم یادآوری کردی. باشه، قبول. این ازدواج یه معامله است. اما تو واسه این مردک حیفی. کاش لااقل اینو بفهمی. اینو گفت و بدون اینکه اجازه بده زخم بینیش بند بیاد، با قدم‌های بلند از خونه بیرون رفت و در رو جوری به هم کوبید که از جا پریدم. کلافه از جا بلند شدم. کیفمو که برداشتم چشمم به کیف پول جاوید افتاد. کنار کیفم روی زمین افتاده بود. با حساب اینکه برمیگرده برش داشتم و رفتم داخل. حدوداً نیم ساعت بعد بود که زنگ تلفن به صدا در اومد. تازه لباس عوض کرده بودم و روی تختم دراز کشیده بودم. خدمه خونه صدام زد و گفت جاوید پشت خطه. بی‌حوصله گوشی رو برداشتم. جاوید به سردی گفت کیف پول من فکر کنم خونه شما جا مونده. لب گزیدم و گفتم آره اینجاست. بی‌حوصله گفت میتونی برام بیاریش؟ سرعت میرفتم تو خیابون زدم به یکی. افسر اومده گواهینامه و مدارک ماشینو میخواد که همش تو اون کیفه. نگران گفتم ای وای چی شده؟ خودت خوبی؟ طوریت نشده؟ پوزخندی زد و گفت در حد یه شوهر قراردادی نگرانم شو نعیمه خانم. به بیشترش عادتم نده که بد عادت میشم. اگر نمیتونی بیاری بده دست آقا صابر. آدرس میدم برام بیاره. با صدای ضعیفی گفتم آدرس رو بگو یادداشت میکنم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.